کاکا سلام، چطور هستین؟ علیکم السلام. مسجدتان همیز بخیرم. بله. مکتبتان کجاست؟ کدام؟ اونوست مکتب؟ خب بسیار خوب. تا کدام قسمت هست دیوار خود شهرک؟ دیوار خود شهرک تا پشت سر مکتب یک دانه جال است. تا اون قسمت پشت سر مکتب یک جال گرفتگی است. اونو بلاکا که میای با جدا میشه. جدا میشه، تا بلاکا با جدا میشه. این شهرک مجموعاً چند دکان است؟ یک دکان اینجا است، یکی هم دو پیشتر بود. دکان اینجا است، باز دیگه لب سرک گویا شهرک بیرونتر است. دیگه لب سرک هم سه دانه دکان است، یک دو دکان دو طرف است. یک دو سه دانه هم دو قسمت است. یعنی در این شهرک فامیلایی که زندگی میکنه حتما در خانهشان یک معیوب وجود داره. حتما به غیر از بجز خانه مثلا خانه گروی است یا کرایی است یا بعض از مقدار از خانه ها فروخته شده. خب فروخته میشه خانه فروخته هم شده، خانه ها فروش رسیدن. اینجا نرخ و نوا چقدر است؟ اول خوب بگو برای ما که یک گولی چند بسفز اینجا مشخص است؟ دو بسپا جای است. از دو بسفز زیاد نیست؟ بسپا زیاد جای نیست. امروز باز بیرونش که حساب میکنه احاتش دو نیم بسپا جای میایه. بسیار خوب. اینجا بسپا کی باز فروخته میشه یا همون یک نمره؟ یک نمره یا یک گولی فروخته میشه. تقریبا چند است نرخش؟ تقریبا فعلا خب پایین آمده، نرخ از 35000 و 40000 تا است. 35 40000 دلار. بله. هنوزم بالاست دیگه. قبلا بالاتر بود چون جای از بین شهر قسمت شهر از دیگه. قبلا در 60000 و 75000 خانه خرید دو بسپا. همین دو بسپا جای بله. خب میرم یک خوبی است که شهرک بسیار شهرک فراخ است، شهرک بزرگ است، سرکایش هم خوب است، جویایش هم خوب است، اما مردم به نظافت توجه ندارن. چرا؟ خب والا دیگه هر کس باید وظیفه خود اجرا کنه. خب مردم از دیگه هر رقم مردم در رقم منطقه زندگی جوی شما پاک است، صرف یک دو سه تا قوطی است بس. خب هر کس که وظیفه خود اجرا کنن محل پاک میشه. شاروالی میای فعالیت داره در این منطقه؟ دارن فعالیت شاروالی بعض وقت میان دیگه تو بعض وقت نیستن. پایبند کردن نمیان. پایبند کردن نه دیگه. چون مردم هم کتابچه صفایی میگن تاویل کنیم باز ما مکتب میرن. کلش مکتب میرن. دخترها و بچه‌ها. دخترها و بچه‌ها مشکل نداره. بسیار خوب، تشکر. قربانتم، سلامت خب میریم پس به اون مسیر از جایی که گزارش خود شروع کرده بودیم دوباره پس به اون جاده میریم و اگر امکان داشت یک گزارش دیگه همچنان ثبت میکنیم. سلام، چطور هستین؟ از آریانا نیوز آمدی؟ تلویزیون آریانا است. شما هم اینجا زندگی میکنین؟ اینجا زندگی میکنم. چطور است زندگی کردن در این منطقه؟ زندگی کردن خوب است ولی حکومت چیزی که لازم است رقم توجه نداره. مثلا توجهش است خدمات اینجا بیدار مردم او نداره بیچاره. حال در خانه ها او نیست؟ نیست. او نیست بیدار اینجا از شرکت خصوصی بیدار مردم قرض پور کرده. آری بیدار چیز کرده. حالا خو این شرکت های خصوصی آبرسانی است که در تمام خانه آب میرسانند. این کار دولت حال نیست. پیسه میگیرنی؟ خب پیسه خو از کل جایی یک شرک اکسپشن باید می داشتیم ما. یک شرک استثنایی باید می بود که متاسفانه نیست. یعنی به خاطر از اینکه مردم معیوب زندگی میکنه در اینجا استثنا شما را قرار میداد، یعنی رایگان می بود این خدمات. بعد خدمات باید رایگان می بود. اینجا میبینید اینجا بیدار یک شرکت است که اونا ما گپ زدیم بیدار 10000 روپیه پیشکی از ما گرفت و دیگر بیدار هم خیلی عذر زاری کردیم، مردم خیلی با احساس بود. اینجا نلدوانی ما بیدار مصارف شما معلولین دوش گرفتیم و این مشکلات یعنی زیاد معلولین ما این شرکت خصوصی است که آمده آبرسانی میکنه. آبرسانی میکنه. ماهانه چقدر میگیره یا نظر به میتر است؟ نظر به میتر است. اینجا متر مکعب است. متر مکعب ما 51 روپیه حساب کرده ولی معلولین اینجا داریم که یک بشکه او گرفته نمیتونه، خیلی یک اقتصادی ضعیف قرار داره. نو په دغه اساس باندې حکومت باید ډیره توجه دلته وکړي. حفظ الصحې ته هم توجه نشته دی. مخکې ورور د ښاروالۍ خبره وکړه دا مې تقریبا دا 12 سال ما دین روز نه پری روز می ښاروالۍ والا را دیدم اینجا چیز کردن جارو د دستش بود جارو کرد. برای کلینیکش است. ما هم رایتان میگردیم. خب این کلینیک شهرک است. ما رئیس شورای معلولین جوان هستم، سیو سوسایتی کار میکنیم. این کلینیک است، کلینیکش غیر فعال است ولی خیلی کوشش کردیم از چند وزیر. چرا غیر فعال است؟ چرا جایش جور کردن؟ وزیر صحت عامه چند وزیر اینجا آمد، وزیرا اقدام نکرد که کلینیک به معلولین جور کنه ولی معلولین به یک گولی پرستامول نیاز داره که متاسفانه یک پاکت پرستامول گوریم گرفته نمیتونه. تو معلول ما داریم. غریب است. خیلی در فقر درجه اول قرار داره. حال داخل از کلینیک چگونه امکانات وجود داره؟ داخل کلینیک بیدار پودریا دروازه‌اش هم برده بیدار کلینیکش کلی چی داش برده. میتونیم ما داخل بریم؟ یک کس آمده اون اینجا غصبش کرده. قرار یک زن کس اینجا زندگی میکنه. زندگی میکنه. خب بعد ما برش میگم که اونجا داخل بیایم. شما سم رای ما اجازه است که شن میگه کاکا بیا کارای جوانی نکن.
یعنی این میالی دین روز ما یک چیز داشتیم، یک آگاهی ما داشتیم که امی بعضی کارا که شکل اشر بکنیم، یعنی این جویا را پاک کردیم. جویا را شما خودتان پاک کردین؟ این جویا را پاک کردیم. ما گفتم چیزی که کلگی کارا به حکومت خودم نمانیم شده. حکومت ما مشکلات زیاد داره، متاسفانه یک جنگ تحمیلی مصروف است و دشمنای افغانستان می قضیه است که عقل کار نمیکنه. نو به این خاطر همین کلینیک خیر یک ضرورت مبرم است. دیگه که از ژورنالیست دو مکتب داریم، اردویش اکسپایر است. چند دفعه انجینرها گفته که این میفته و اینجا چپه میشه. چند سال میشه مکتبا جور شده؟ تقریبا 12 سال شده. 12 سالی دوباره باید بازسازی شود؟ نه متاسفانه ترمیم نشده. نه باید از تهداب جور میشد. حالا ما مکتبای در کابل داریم، لیسه حبیبیه مثلا، شما فکر بکنین از سالهای سال همون قسم که تهدابش هست صرف میان یک رنگ روغن میکنن و یک داغگیری میکنن، همون تو پابرجا است. این تغییر نکنه. اما این 12 سال تخریب شده. من در 12 سال کسی نامد نه رنگش داده و اشتکا به در اوای غیر صحی میخوره. متاسفانه دیگه چی برید بگم، نه چمن. در چند متر آب میبره اینجا؟ اینجا تقریبا شاید 12 الی 13 متر برای خود نیتریک اسید داره. تیزاب آب شور است؟ آب شور است. آب شور است. اگر 60 70 متر بکنن چطور؟ نه آب اینجا چیز نمیکنه، نتیجه تابالی نداره. آب اینجا نتیجه نداره متاسفانه. 1.5 متر بیادر میگه که ایجاد تا 1.5 متر هم آب شور است، مثل آب تایمنی و خواجه بغرا آواره. اونجا بیادر یک احاطه داریم که مربوط همین شارک میشه. ما شروال صاحب جناب سلطان زوی صاحب احترامانه تقاضا میکنیم که یک پارک معیاری به اولادای معلولین ما جور کنن. پارک ندارین اینجا شما؟ اینجا پارک هیچ چیز نیست. اگه کدام کلینیک است. این کلینیک است که قیاس ای برادر میبریم. سلام. چطور هستین؟ صد شما خوب خیریت؟ گفتن که این کلینیک است. آسه بینیم این کلینیک است فعال نیست. 12 سال شده فعال نیست. چرا جور کردن این تعمیر شه؟ خود تعمیرش به خاطر جور کردن که صاحب این دیشار خو میفهمیم که چور چپاول است. تعمیر جو پیسه خلاص شد. نه پیسه خلاص نشده. امکانات تمام چیز به دولت کسته میخواد که فعال بسازه. اگر اینجا 200 خانه است، 200 خانه اینی فعال باشه. یک شهرک وقت جور میشه تمام امکاناتش در نظر گرفته میشه. اون شهرک باید مکتب باشه، مسجد باشه، پارک باشه، کلینیک صحی باشه، کودکستان باشه، بخش آبرسانی باشه، تمام جکشن برق باشه، تمام امکانات زندگی 200 خانواده یا 500 خانواده باید مهیا شه. به خاطر که این شهرک هم شهرک رسمی است. این شهرک رسمی است. ملل امی به حساب عربا صاحب امی زمین از دولت خریدن، برای مردم معیوبین ما جور کردن، مگر متاسفانه که اینجا بررسی صحیح نیست. اگر پیسه کلینیک داده شده، پیسه مکتب داده شده، آب بر ما آوردن، آب ما یک روز بعد میمد. ما می 200 خانه صاحب اینمیال پیسه آب به تحویل نکردن، 2 لک روپیه قرضدار هستن. اگر همه روزه یک روز بعد بر ما میاد، هیچ مشکل نداره. چیزی که عرب کرد صاحب کوشش کرد که داخل بریم زحمت کشید جور کرد، مگر حال مشکل دیگه است که ما نفرایی که فعلا در راست افغانستان است یا کوشش ندارن یا کوشش ندارن که فعال شد. این کلینیک است. کلینیک است. تعمیرش معیاری بود ولی متاسفانه بگویم بیادر می دروازه خوب تعمیر هم ساختن. این تعمیر هیچ مشکل نیست. اینجا فامیل زندگی میکنه. فامیل به خاطر اینکه صاحب کلینیک دوزی کردن بردن یک فامیل آمدن اینجا صاحب زندگی میکنه. خوب است که حداقل مشکل از فامیل هم رفع میشه و حداقل میتونن که از اینجا استفاده درست بکنن و مواظبت بکنن. اگر فرض مثلا می کلینیک جور میشد، این 200 خانه کتیزی آرام می بود. یک چیز دیگه از ژورنالیست اینجا برای شما معلوم است که یکی از نقطه پر ازدحام ترین نقطه کابل همی است. اینجا چند شهرک داریم، به نام ممر داریم، به نام امارات داریم، به نام بیدر خود نامایش هم میمانیم. شهرکای زیاد است که این کلینیک کارآمدی همگی می باشد. یا اگه فعال شود دیگه شهرکا کلینیک داره؟ نه نداره. در سطح قصبه کدام کلینیک یا شفاخانه دولتی وجود داره؟ کلینیک از بالا از خیلی دور است، بالا طرف خوجرواش اونجا کلینیک. شما به وزارت صحت عامه مراجعه کردین، اونا چی میگن؟ چند دفعه ما اونا چی دلیل میگن؟ اونا میگه در حالت پریکیومنت است و پروسس اداری میشه. چند سال شده، 12 سال شده، 12 13 دن وزیر تبدیل شده. متاسفانه حالی معمولی سپیدای ما رفته امرای وزیر صاحبای وقت در تماس میباشه. متاسفانه بعدن که نتیجه میبینی اوتپوت هیچ چیز نمیباشه. خب این خانواده هم آب توسط بشکاه میارن؟ آب توسط بشکاه میارن. اینجا بیادر اینجا نل است، این نل ما اینجا بیرون است.
شما بین امی تشناب هم ببینین که چگونه وضعیت داره. ایره متوجه باشین که من این فهم میگن 30 چند کشور آمد به افغانستان کمک. 30 چند کشور مانده که 100 چند کشور هم بیایه که خود انسان کمک بکنه. فکر بکنین آمدن کلینیک ساختن، عربا آمدن ساختن. ایره کی نگاه کرد؟ تا امروز نه دکتر داره، نه یک پیچکاری داره، نه یک میز اداری داره، نه یک کارمند اداری داره، هیچ چیز نداره. چندین خانواده آمده اینجا زندگی کرده به کمک مردم اهالی. به خاطر از این زندگی میکنه مردم در اوجا و مردم برشان جای داده برای فامیل که داخل کلینیک باش، چون بتونی همون در دروازه‌ای که باقی مانده رو نگاه بکنی. ساکت و لاین برق و گروپ شخو بردن، دزدی کردن، از همه چیز شما بگذارین. حالا این چی کار داره که توسط سنگا میگیرن؟ این هم یک ساتری، یک بازی است. فکر بکنین توسط سنگ میزنه. این در عادت دروازه پلاستیکی یا پی وی سی است که کاملا نانه ببینین داخل رفته، پرخچه شده. فکر میکنین شما که چرخ خورده. شما ببینین پایپا یا شیردان نل تمامش بردن. میگن که پودریا آمدن داخل یک شهرک. چطور پودری میتونه بیاید اینجا؟ خب ایران قسم آل دیگه ایران جور کردن. داخل تشناب ببینین شما وسایل امکانات که تا جایی که زورشان میرسیده، اگر نه بسیار تشناب خوبم جور کردن، حتی جای بر قاز تشناب باشن هم آماده کردن، جور کردن. یعنی معلوم میشه که باور کنین که از تمام شهرک کرده سر تشناب کوشش کردن که معیاری باشه. همه چیزش درست بوده. هیچ دستشویی هم داشت من. دستشویشان بردن، پایپ آبشان بردن، ذخیره کمودشان بردن، جایی که بر قاز تشناب اسورم بردن، شیردانا را که بردن. حتی کلکینش که زورشان نرسیده او را گرفتن با سنگ. ببینین شیشه هایش هم ایده کردن. یعنی چی معنا میته؟ این مال در جنگ هستن، در چی هستن؟ اما قسم است که میگه تیشه رو بگیرید زده برید پای یک برنامه صاحب که پروردگار حالا میدواره کنه که به افغانستان یک چیزی که مفت رایگان آمده اینمی است که خیرات یا آموخته شده، یا به خیرات آموخته شدن یا به میلیون ها دلار هم که به یا روز خوبی نمیبینن. به خاطر چی؟ که زحمت نکشن. اگر ما زحمت خود ما میکشیم یک لقمه نان پیدا میکنیم رو به بسیار آرامی میخوریم. اگر برای ما باید جایی که ما و شما محفلا میریم از اولی کف دست خود پیدا کنیم، دروازه بسازیم، شیشه بسازیم، بازو وقت قدرش میفهمیم. مال فعلا برای ما مفت قدر نداره. حتی این سنگار هم ایده کردن. ما شوا صاحب روزا در مسجد میگیم 300 روپیه ما جمع میکردیم، 200 خانه بدیم بدر، برای ما چوکیدار هم میامد، برای ما عسکر هم میامد، کلی چیز مهیا بود، مگر نکردن کس قبول. اینجا مشکل ما اینه. ما کار دفعه بزنیم که بدر بیایی که یک نفر بگیریم، ما نل داریم، آب داریم، هر چیز داریم، مگر اتفاق نداریم. ما اینجا رهبری نداریم. هر کسی که میاد ما بین مسجد یک گپ میزنه، یک نفر میخواد که ستون شب دفعش میشه. ما بارها گفتیم که خانه ها، شهرها، سرکا به بازسازی ضرورت نداره. کله ما، ذهن ما، مغز ما به بازسازی ضرورت داره که ما ذهن خود آباد بسازیم. ما باید سمیر نگاه کنیم. حالا فرض مثال یک فامیل است میره بیاد بچه خود زن میده، زن اگه بچهش نگاه کنه نتونه فامیل در بدل شد. حالا ما اینمی خانه رو جور کرد، برای ما داد، ما دیوالا رو کردیم صاحب، خانه رو ماندیم دیوالای بیرون 4 دیوالی کردیم. حالا این خانه رو سعی کنیم معیاری جور شده. همین پارک برای ما معیاری جور شده، این پارکا رو ما کلش دیوال کردیم. راستی بیرون رو چرا بند کردن؟ همین تو پرسان کردن نمیدن که بدر این خانه رو خداوند تر داد. همین معیاری جور شده، بیرونای دیوال چرا شما دیوال میکنید؟ قفس ساخته. حالا یه چیز ضرور، یه چی مجبوریت داشتین، چی مشکلات سر شما اومده، مثل که پیسه جیبت دوزی کنید. اینی فقط این یک خانه یا 2 خانه ای کار کرده، چرا؟ حالا خود دلیل نیست، کس پرسان نمیکنه، بابه پرسان مرده در افغانستان. مفت آمده نه؟ ما پاید داریم. سیستم نلدوانی در اونجا داریم. کل سیستم نلدوانی ما رو خراب کرد. امیال ما این 10,000 دیگه دادیم صاحب نلا رو این از روی سرک کش کردیم. اگر ما هیچ ضرورت در روی سرک نداریم. همونجا داریم پایپ ما ترکدگی است. ترکدگی است در خانه. ترکدگی در این خانه ما. از همون سرای پایپ ما رو بند کردن. سرای کانالیزاسیون ما رو کلش دیوال کردن. کتی بریم قال ما کنیم. راست میگن. ما پرسان نگار نداریم. ما باز همیشه بعض گپا را مندازیم در گردن دولت. نه خود ما ملامت هستیم. دولت هیچ ملامت نیست. به خاطر اینکه ما نگهداری یک خانه خود کردن نتونیم، یک مدرسه خود کردن نتونیم، یک مسجد خود کردن نتونیم. صد روپیه ما بر مسجد نمیدیم، بر چوب بشه. کل دنیا را قال مقال ما گرفته کالا ما چون. دولت نمیتونه که نان دادال ما کنه. بله.
جای کردن. اینی خانه از کی است؟ از شماست؟ اینی جرا که شما دیوال کردین این مربوط به پیاده رو نمیشه؟ مربوط به پیاده رو میشه مکمل شرک یا اینمو گرفتن. کی گرفته؟ سعی که اینی سرک است بیا که من خودتم داشته باشم دوستا ببینین اینی سرک عمومی درست است و اینی قسمت از سایه سبز و پیاده رو مانده که در تمام جهان یا حتی در تمام بخش‌های افغانستان که شما بگردین اون قسمت مربوط به پیاده رو و سایه سبز میشه که دو طرف سرک اول دو جوی می باشه بعد از دو جوی حتما پیاده رو میمونن یا سایه سبز میمونن. اما شما سایه سبز چطور بسته کردین؟ سایه سبز دیگه مکمل شرک بسته که وقت ما تقریبا یک فاکولتی زراعت خواندیم 10,000 نهالی غیر مثمر ما آوردیم اینجا توزیع کردیم یکی او نداشت و بیادر چیز بود تیزاب شوره خاک داشت به این اساس بیادر کلگی شرکایی تو خانه خیلی اینمی کار غیر قانونی است یا نه؟ اینمی چرا این سایه سبز گرفتن؟ من میفهمم که صحیح گرین گروت بود ولی در تمام شهرکی تو یک عرب شده کلگی مردم کده پس غلط است یا نه؟ غلط خواست کلگی مردم این کاری غلط کده. اینجا مربوط کدام نایه میشه؟ مربوط نایه 15 است. مسئولین نایه 15 اگر شما گزارش شما را میبینین شما نمیفهم چی میکنین امی لحظه تمام دنیا میبینه این گزارش شما را که مربوط شما میشه این شهرک. این آدم آمده چه قسم خانه جور کرده در اینجا در حالی که خانه مفت از طرف حکومت برش داده شده یا به کمک یک کشور عرب ساخته شده مفت و رایگان برشان داده شده سرکایشان هم جور کرده پل و پلچک و پیاده رو و همه جای برشان جور کرده. شما وضعیت کلینیک هم دیدین چگونه است اما شما چطور اجازه دادین که پیش چشمتان بیای یک کس سایه سبز بسته بکنه؟ آیا این کار اگر قانونی است شما پاسخ بگوین، اگر قانونی نیست مسئولین بالاتر از ناحیه 15 باید برنامه ما را ببینه و این را پرسان بکنه. اگر پرسان نکنه روز دیگه ما حتما تعقیب میکنیم این موضوع را. سیستم برق ما اینجا تیر شده سیستم برق ما تیر شده که ما این دیوال کنیم برق در کجا بریم؟ همین سیستم کانالیزاسیون ما این تیر شده یعنی سیستم کانالیزاسیون همین نل هوا ما تیر شده گاز پایپای ما اینجا تیر شده ما من عیز یک مسئول این صاحب دیگه پیسه دادیم مردم شخصی صاحب اونجا براشون نل چرا مردم ما باز همیشه چیغ و فریاد میزنن که غاصبای چرا چیغ و فریاد میزنن که غاصبای زمین ها را گرفتن، قماندان ها گرفتن، مچون پیسه دارا گرفتن، چور کردن، چپاول کردن، ای کردن سر مردم دادن. خب ببینین ما اگر یک خانواده خورده هستیم زور ما میرسه نه قدر جای اگر زور از اینا برسه خود یک دشت کلان هم میتونن یا ماندانش مجبور سود یک جیری هر کس برابر توان خود خیانت میکنه. حالا فعلا پیسه جیب خود دوزی کنیم. حالا این دیوال ما که اینجا به سیستم برق ما خراب، سیستم نلدوانی ما خراب یعنی سیستم نلدوانی سابق. یعنی میگه پایپ ما تش ما مجبورن دیگه پایپ شخصی رو کش کنیم، پایپ دیگر ناقی کش کنیم. اگر نه ما یک روز بعد اینجا داریم. یک روز بعد و ناگفته نمانه این یک چیز دیگر شما بعض موضوعات گفتین که حکومت توجه نمیکنه. مگر میبینین حکومت که این قدر بر شما سایه سبز داده این خانه‌ای که مربوط به هر کس است چقدر شما پاک نگاه کردین نمیره چقدر زیبا نگاه کردین هیچ کس توجه نکرده. خب در این مشکل در مجموع است. در مجموع ببینید وقتی ما 10 افغانی داشته باشیم 10 افغانی را خرج کردن نتونیم چرا بخوایم که 20 افغانی به ما بدین؟ حالا وقتی این قدر زمین است شما اینی را نتونستین تا هنوز سبز نگاه کنین یا پاک تا نگاه کنین چطور نیاز است که بگین مثلا کلینیک نداریم پارک نداریم این نداریم اون نداریم؟ اینجا رو ببینین اینجا سایه سبز است اینجا اینو می خانواده نمیتونه این کارو بکنه. امسال ما ان شاء الله تصمیم داریم بیادر که او که نباشه اینجا آب نوشیدن که نباشه بیادر چی رقم بیادر نهال بیادر غرق نهال اما ببینین کثافاتش خود جمع میشه صفاتش جمع میشه به بعد فامیلا معلولین است که دو پای دو حتی دروازه خانه ها را شما ببینید دروازه خانه ها را یک صافی کش نمیکنن که پاک شوه لکه است. فرهنگ ما پس ما باید بپذیریم که ما خود ما ملامت هستیم. ما میفهم کلگی مردم ملامت نیست ژورنالیست حکومت هم در بعد موارد اتاب و ملامتی خود باید بپذیره یک فالوآپ باید داشته باشد بیادر وقتی که او نباشه بیادر اینجا مردمی است که یک بشکه گرفته نمیتونه که 10 افغانی بده نو چی رقم بیادر نیال غرض کنه و بیادر نیال او بیادر دروازه خود یک صافی کش کده میتونه صافی نمدار پاک شوه. ما قبول دارم ما گفتم این مشکل در مجموع است. این امروز شهروالی آمده و کثافت پاک کرده یعنی هر روز ددان سرک اینجا کثافت افتیده ببینید که سایه سبز ما رو چی کرده این مکمل این سایه سبز است نه همین سایه سبز است همین چی گفتم من
راست میگه. این کانتینرها رو ببینین شما. یکی از اینا بود صاحب. این خودش این مربوط شهرک میشه. این چطور مردم آمده پایه‌های کانتینرهای خود مانده اینجا؟ کلش مربوط شهرک است. مکمل کلش مربوط شهرک است. در حالی که اینجا نایام است، حوزه امنیتی هم است. خیلی ناحیه و حوزه امنیتی چی میکنه؟ مشکل ما اینجا داریم. مگر این سیستم ما جور کرده کیست نه؟ همینجا پایپ هوا میورد شرکت شخصی میترها رو برای ما نصب میکردیم بیرون. ما به 10 متر پایپ او میگرفتیم. ما حالا به 130 متر پایپ او میگیریم. به 10 متر پایپ اینجا پایپ ما ترکیده است. هیچ ما مشکل نداره. بسیار تشکر کاکا، زنده باشین. انشالله ما این گزارش تعقیب خواهد کردیم و ببینیم که امیدوار است و امید میبرم که ناحیه مربوطه شارواله کابل و حوزه مربوطه در این زمینه همکاری خود با مردم شهرک داشته باشه. چند موضوع، یکی پیاده روا بند شده، سایه سبز دیوار شده از طرف یک تعداد خانه ها و دیگه اینی سایه که مربوط به خود شهرک میشه باید سایه سبز و پاک ستره باشه. شما ببینین که دکاندارا آمدن در اینجا پایه گذاشتن بر خود و زیرش هم برای رفع حاجت مردم میره استفاده میکنه. اینا کی تعقیب بکنه؟ من تعقیب بکنم، کی تعقیب بکنه؟ ولی مشکل به این سیاست خانه والا صاحب، مشکل به سیاست چرا خبر؟ تشکر از شما. ان شاء الله بازم میایم. خداحافظ. با من خدا. زنده باشین. نه تشکر. نه چه اصلا نه من پریز هستم، من نمیخورم از چیزا. بسیار تشکر، لطف میکنید شما. بر کوکا بدین به خاطر امروز ما زیاد گشت برای دینا. لطف کردین. زنده باشین. ما چای صبح نخوردیم اما رودای ما. تشکر، لطف کردین. زنده باشین. علیکم سلام. شما بیننده گزارش ویژه ما از شهرک معیوبین قصبه خانه سازی بودین. بعض موارد بود که ما در اون مورد سلام علیکم. بعض موارد وجود داشت که ما در اون صحبت‌های داشتیم و همراه مردم هم صحبت کردیم. انشالله اگر این گزارش را مسئولین دیدن توجه نکردن حتما ما سر میزنیم به یا از سخنگوی شارواله کابل و با حوزه امنیتی مربوطه با ناحیه 15 صحبت میکنیم که وضعیت چگونه است. بسیار گپا بود، تمامش شما در گزارش دیدین. تا که باز هم در یک گزارش دیگه خدمت شما حاضر میشیم. خدا نگهدار. تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش بودین. اگر میخواین گزارش های قبلی بنده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین گزارش های آینده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین با شبکه جهانی آریانا همیشه باشین پس ما را سابسکرایب بکنین.